خسرو دوم، مشهور به خسرو پرویز، شاهنشاه ساسانی، در سال 590 میلادی پس از مرگ پدرش هرمز چهارم بر تخت شاهنشاهی نشست. اما اندکی بعد شورشی در دربار برخاست و او ناچار به بیزانس گریخت. با یاری امپراتور موریغیوس به تیسفون بازگشت و برای استحکام این اتحاد با دختر قیصر روم مریم ازدواج کرد. اندکی بعد دل به شیرین سپرد، بانوی ارمنی که نامش در تاریخ و ادب ایرانشهر جاودانه شد. در دوران او ایرانشهر به اوج قدرت رسید. سپاه ساسانی تا شام و مصر پیش رفت و اورشلیم را گشود. اما جنگ‌های طولانی و تجملات دربار خزانه را تهی ساخت. سرانجام در سال 628 میلادی پسرش شیرویه علیه او شورید و خسرو در تیسفون کشته شد. روایت‌ها می‌گویند شیرین نیز تاب نیاورد و جان بر سر عشق نهاد و نام این دو در تاریخ و افسانه در هم آمیخت.